درود به شما دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من پرستش هستم و قراره توی این آموزش بهتون بافت این کیف خوشگل رو یاد بدم. یکی از قشنگترین کیفایی هستش که من تا حالا بافتم. خودم عاشقش شدم و خیلی بافتش آسون و راحته، خصوصا اگر که مبتدی باشین و تا حالا کیف نبافته باشید. با من همراه باشین تا آموزش 0 تا 100 این کیف خوشگل رو بهتون یاد بدم. یک سری متریال برای بافت این کیف لازم داریم که اینجا من بهتون معرفی میکنم. از 2 تا رنگ استفاده میکنم. رنگ اول حالت خاکی داره و خب رنگش خیلی فوق العاده است. و رنگ دوم رنگ سبز روشن هستش که یکی از رنگ‌های خیلی خاصه. شما با هر نخی که دوست داشته باشید میتونید این کیف رو ببافید. از قلاب شماره 5 استفاده میکنم برای بافت کیفم. از قفل که رنگ زرد قلم هستش. از حلقه های آسان بازشو استفاده می کنم که اینجا من 4 تا حلقه دارم. برای اتصال بند کیفمون هم از مدبر استفاده می کنم. خب حالا اگر موافق هستیم بریم با هم دیگه آموزش رو شروع کنیم. برای شروع من 5 سانتی متر از نخ رو باز می کنم. نخ بلندتر رو میندازم روی نخ کوتاهتر و اولین زنجیرم رو میزنم. برای بافت این کیف من 25 تا زنجیره میزنم. زنجیره هاتون رو نه خیلی شل ببافید و نه خیلی سفت. بافت زنجیره های من تکمیل شد. یک مقدار با دستتون بکشید که زنجیره هاتون مشخص باشه و توی بافت تمیز باشه. من بافتم و میچرخونم. همطور که میبینید پشت بافت یه سری گره داریم. از گره دوم من قلاب رو وارد میکنم. نخ میگیرم و داخل هر کدوم از گره ها رو یک دونه گندمی یا یک دونه پای کوتاه میزنم. توی این رج ما باید 24 تا پای کوتاه یا گندمی داشته باشیم. بافتم تا اینجا تکمیل شد. من 24 تا پای کوتاه بافتم. یک دونه زنجیره میزنم. بافتم رو برمیگردونم و از زنجیره دوم قلابم رو از وسط زنجیره وارد میکنم. نخو میندازم روی قلاب و یک دونه پایه کوتاه میزنم. دقت کنید که تمام زنجیره ها باید بافته بشه و توی این رج هم ما 24 تا پایه کوتاه داریم.
بافت این ردیف هم تموم شد. من 24 تا پای کوتاه بافتم. دوباره یک دونه زنجیره میزنم. بافتم و میچرخونم. از زنجیره دوم لبه های زنجیره. قلاب رو وارد زنجیره دوم میکنم. لبه زنجیره پایینی رو هم میگیرم و یک دونه پای کوتاه میزنم. این بافت برای کفی خیلی مناسبه و باعث استحکام کفیمون میشه. من این کار رو تا انتهای رج ادامه میدم و توی این رج هم ما 24 تا پای کوتاه میبافیم. خب دوستان، بافتم تکمیل شد. دوباره یک دونه زنجیره میزنم. بافتم رو میچرخونم. از زنجیره دوم از لبه بالایی قلاب رو وارد میکنم. لبه پایینی زنجیره قبلیش رو هم میگیرم و پای کوتاه میزنم. بافت کفیتون بسته به سلیقه شما و نیاز شما میتونه تا چند رج افزایش پیدا کنه. من خودم سلیقه‌ام برای بافت این کفی 6 رج هستش. من بافتم و تا 6 رج تکمیل میکنم. بافت کفیم تا اینجا تکمیل شد. شکل نهایی کفی به این شکل در میاد. اگر که احساس کردین گوشه های کارتون جمع شده میتونید اونو با دستتون یک مقدار بکشید. اندازه کفی من حدوداً 26 سانت در 9 سانت هستش. خب من میخوام شروع کنم به بافت دیواره کیفم. یک دونه زنجیره میزنم. دوباره بافتم و میچرخونم. برای بافت طرح این کیف من از پترن کجرا استفاده میکنم. اولین زنجیره رو صرف نظر میکنم و از زنجیره دوم قلاب رو وارد میکنم و 2 تا گندمی داخل این زنجیره من میزنم. زنجیره دوم رو نمی بافم. از زنجیره سوم قلاب رو وارد می کنم و 2 تا پای کوتاه دقیقاً داخل همون زنجیره من می بافم. این پترن رو تا انتها به همین شکل باید ادامه بدیم. یک دونه زنجیره رو رها می کنیم و از زنجیره بعدیش طرحمون رو می بافیم. حتما دقت کنید که یک مقدار پای کوتاهتون باید حالت کشیده داشته باشه. بافت من تکمیل شد. من تا اینجا 12 تا طرح کجرا دارم. برای بافت قسمت بعدی من یک دونه زنجیره رو رها می کنم و برای این قسمت شروع می کنم به بافت لبه های بالایی کارم. قلاب رو از لبه بالایی وارد می کنم و 2 تا پای کوتاه اونجا می زنم. اینجا هم مثل قسمت قبلی یک پایه رو رها می کنم و از پایه سوم شروع می کنم به بافت طرحم. بافتم رو تا انتهای این قسمت ادامه میدم و توی این قسمت من 3 تا طرح کجراه دارم.
قسمت بعدی رو هم شروع میکنم به بافتن. اولین زنجیره‌ای که میبینم طرحمو میبافم. از لبه بالای قلاب رو وارد میکنم، 2 تا پای کوتاه کنار همدیگه میزنم. زنجیره بعدی رو نمیبافم و از زنجیره سوم بافتم رو تکمیل میکنم. اینجا هم بافتمون به شکل قسمت‌های قبلی هستش و توی این رنج ما باید 12 تا طرح کج رو داشته باشیم. بافتم تکمیل شد. 12 تا طرح کجرا دارم. قسمت آخر رو میخوام ببافم. از لبه های بالایی شروع میکنم و توی این قسمت هم 3 تا طرح کجراه دارم. دوستان هنرمندم، بافت قسمت اول بدنه کیف من تکمیل شد. از اینجا به بعد میخوام قسمت اصلی رو ببافم که میشه قسمت اتصال کار. از زنجیره اول قلاب رو وارد میکنم، نخو به سمت داخل میکشم و از زیر خط اتصال قسمتی که نخ حالت کج داره قلاب رو وارد میکنم، از زیر زنجیره قلاب میگیرم، حلقه نخی که داشتم و میندازم روی قلاب و 1 دونه پای کوتاه نسبتاً کشیده میزنم. دوباره از همون قسمت قلاب رو وارد میکنم، 1 پای کوتاه نسبتاً کشیده میزنم و بافتم و تا اینجا تکمیل میکنم. حتما دقت کنید که قلاب باید از زیر زنجیره وارد بشه تا طرحتون زیبا باشه و حالت کجراهیش مشخص بشه. تمام پای کوتاهتون رو ببافین و دقت کنین که پایه هاتون برای بافت این طرح باید 1 مقدار کشیده باشه. بافتم تا اینجا تکمیل شد. برای بافتن گوشه های کار نیازی به اضافه کردن دونه ندارید. دقیقاً مثل قسمت قبلی قلاب رو وارد کنید، از زیر زنجیره و 2 تا پای کوتاه نسبتاً کشیده بزنید. تمام بافت این پترن به همین شکله و نیازی به اضافه کردن دونه نداره. تا انتهای رج میتونید به همین شکل ببافید. بافت قسمت اولم تکمیل شد. دوباره از زیر زنجیره اول قلاب رو وارد میکنم. برای اتصال
قلاب رو وارد جایی میکنم که حالت خط اوریب داره. نخو به سمت خودم میکشم، نخو میندازم روی قلاب و اونا رو با هم یکی میکنم و اولین پایم رو میزنم. دوباره از همون قسمت قلاب رو وارد میکنم و یک دونه پای کوتاه نسبتاً کشیده میزنم. تمام بافت به همین شکل هست. خط اتصالم به همین شکل میتونید پنهان کنید و اتصال بزنید و به نظرم یه بافت خیلی ساده در عین حال خیلی شیکه. خب دوستان، من بافتم رو تا چند رنگ ادامه دادم. میتونید این کار تک رنگ ببافید و حتی میتونید چند رنگ ببافید. ارتفاع کار من تا اینجا حدوداً نزدیک 10 سانت هستش. من میخوام رنگ جدید رو اینجا اضافه کنم. برای اضافه کردن رنگ جدید پایه دوم رو نیمه میبافم. قسمت آخرش رو باز میکنم و رنگ جدید رو بهش اضافه میکنم. برای اتصالم دوباره همون کار قبلی رو انجام میدیم. یعنی قلاب رو از زیر زنجیره اول وارد میکنم، حلقه نخو به سمت داخل میکشم و دوباره اتصالم رو میزنم. بافتم رو تا ارتفاع مورد نظرم تکمیل میکنم. بافتم رو تا اینجا تکمیل کردم. بدنه کیف من در نهایت به این شکل در میاد. ارتفاع کیف من تا اینجا حدوداً 20 سانت تا 21 سانت هستش. برای اینکه دور کیف من مرتب باشه و حالت زیبایی داشته باشه، کار باید دورگیریش رو انجام بدیم. برای دورگیری کردن فقط کافیه که تمام زنجیره ها به شکل شلال ساده بافته بشه. برای این کار از زنجیره اول من قلاب رو وارد میکنم، نخو میندازم روی دهانه قلاب و از زنجیره قبلیش رد میکنم. این کار رو تا آخرین زنجیره ما باید ادامه بدیم. بافت دورگیریمو تا آخرین زنجیره تکمیل کردم. نخو کات میکنم و کارو کور میکنم.
برای بافت بند کیفم حدوداً 20 سانتی متر از نخو اضافه میذارم و شروع میکنم به بافت 60 تا زنجیره. اگر که خواسته باشین بند کیفتون بلندتر باشه میتونید تعداد زنجیره هاتون رو تا 80 تا هم ادامه بدید. بافت زنجیره های من تکمیل شد. من 60 زنجیرم رو بافتم. الان میخوام شروع کنم به بافت قسمت اصلی بند کیفم. برای این کار من از زنجیره دوم شروع میکنم، قلاب رو وارد میکنم. از لبه بالای زنجیره دوم هر کدومو یک دونه شلال ساده یا بسته ساده میزنم. برای این کار قلاب از لبه بالایی زنجیره وارد میکنم، نخ میگیرم، از زنجیره قبلی اونو رد میکنم. این کار رو تا آخرین زنجیره ادامه میدیم. بعد از اینکه تا آخرین زنجیره من اونا رو شلال زدم، وقتش میرسه به اینکه یک دونه زنجیره خودم اضافه کنم، بافت رو بچرخونم و از زنجیره دوم از لبه بالاییش قلاب وارد کنم و یک دونه دوباره شلال ساده بزنم. من بافت بند کیفم رو تا 4 ردیف تکمیل میکنم. آخرین زنجیره‌ای که من میبافم دیگه لازم نیستش که ما زنجیره اضافه خودمون بزنیم. نخ و کات میکنم و نخ و داخل حلقه نخ میکشم میارم بیرون و بعد از این قسمت باید شروع کنیم به اضافه کردن مدبر. اندازه بند کیف من حدوداً 52 سانت هستش. برای اتصال مدبر به بند کیفمون من از قلاب شماره 3 استفاده میکنم. 3 تا خط هستش که اونا رو ما باید داخل هر کدومشون رو 2 تا پایه ببافیم. حتما این حلقه آخر رو باز کنید که بافت بند کیفتون قشنگتر باشه.
بافت بندای کیف من تکمیل شد. من هر جفتش رو بافتم. الان باید شروع کنیم به بافت لبه‌ای که بتونیم روش قفل بذاریم. دوباره 20 سانت از نخو اضافه میذارم و شروع میکنم به بافت 13 تا زنجیره. بافت این قسمت دقیقاً عین بافت بند کیف هستش و هیچ تفاوتی نداره. من میخوام روی یه بند کیفم رو اتصال بزنم. برای این کار 2 تا نخو باید از داخل کیف رد کنم و اونا رو داخل کیف پنهان کنم.
خب دوستان عزیزم، امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشین و حتما عکس کارهای خوشگلتون رو برای من به آدرس اینستاگرامم که این پایین براتون میذارم بفرستید. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. اگر که علاقه به هنر قلاب بافی دارین، خوشحال میشم که از کانال حمایت کنید و با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانالمون بشین. دوستتون دارم. مرسی که تا اینجا همراه من بودین.